در دومین ایستگاه بعد از لس آنجلس اون شب پرستاره به پایتخت ایالات متحده رسید. تور با شکوه خدافظی. بله. مرسی، تشکر از همه هموطنان. هر جا که ما میریم واقعا اینقدر استقبال خوب هست که باور نکردنیه. چه حس و حالی داره در کنار شهرام اونم توی اوج خداحافظی کردن؟ من 16-17 سالم بود با شهرام کارمو شروع کردم و بعد از تمام این سالها که میگذره همچنان همون انرژی و همون حالت با انتخاب 50 آهنگ برای یک شب فراموش نشدنی. به نظر میرسه این شکل برگزاری کنسرت یه ذره تفاوت داره با بقیه کنسرت های ایرانی که ما عادت کردیم به دیدنشون. چه چیزهایی این اجرا رو متفاوت کرده؟ نوع اولا ارکستری که داره استفاده میشه کاملا متفاوته، تعداد موزیسین ها روی صحنه کاملا متفاوته، برخورداری از تکنولوژی امروز در جهان باز دوباره یه چیز متفاوت دیگه است که در کنسرت های قبلی ایرانی نبوده. برای همین همه اونها و بعد انتخاب سالن هایی که بتونه در خور شخصیت ایرانی باشه. و صحبت آخر، صحبت آخر این که به هر صورت اینها در واقع میشه گفت اسطوره ها و مردان و زنانی بودن که دهه 50 ایران بسیار مطرح شدن، حدود 50 ساله دارن کار میکنن، شهرام 60 ساله داره کار میکنه و هنوز که هنوزه میبینیم که قلب مردم داخل کشور و خارج کشور برای اونها میتپه. برای همین بودن در کنارشون برای منم باعث خوشحالیه. چیز دیگه هم یادم اومد، اینم بپرسم، خیلی از ساکنان ایران میگن چرا ترکیه نه، چرا دبی نه، ما هم دلمون میخواد تو این باشکوه، این خداحافظی باشکوه سهمی داشته باشیم دیگه. به موقعش میرسه اونجا 100%. برای اینکه خب ما آمریکا رو شروع میکنیم، بعد به اروپا، استرالیا و بعد مطمئنن آخرین استاپ خاورمیانه خواهد بود و آخرین شهر تهران.